در آغاز زمین تشنه بود، تشنه آب و معنا، و در باور مردمان سرزمین پارس آب یک نیروی زنده بود، جاری، آگاه، مقدس. او را آناهیتا نامیدند، ایزدبانویی که از دل آسمان می آمد اما در زمین زندگی می کرد. در توصیف‌های کهن او زنی است ایستاده در شکوه و بزرگی، با بازوانی سپید، جامه‌ای درخشان و گردونه‌ای که 4 نیروی طبیعت آن را می‌کشند: باد، باران، ابر و تگرگ. اما مهمتر از همه او نگهبان پاکی است، پاکی آب، پاکی زندگی، عنصری که تمام حیات و زندگی از او معنا می‌گیرد. آناهیتا یعنی چیزی که آلوده نمی‌شود، حتی اگر از دل تاریکی عبور کند. و درست همینجا نیلوفر وارد داستان می شود. گلی که از ته آب و گلولای شروع می کند اما به آن گلولای هیچ تعلقی ندارد. ساقه‌اش در تاریکی رشد می کند، سرش را در روشنایی باز می کند. برگش طوری است که آلودگی به آن نمی چسبد. برای همین نیلوفر فقط یک گل ساده نیست، او تصویر و نمادی از آناهیتا بر زمین است. تابستان که نزدیک می شد زمین به نقطه‌ای حساس می رسید. گرما بالا می رفت، آبها کمجانتر می شدند و مردم خوب می دانستند که زندگی وابسته به یک چیز است: آب. در همین زمان روزی در تقویم کهن سر می رسید: 6 تیر ماه، خرداد روز، جشن نیلوفر. صبح زود قبل از اینکه خورشید زمین را سنگین کند مردم راه می افتادند به سمت آب، همیشه به سمت آب. چشمه ها، رودها، کاریزها هیچ کدام فرقی نداشتند. آنجا بود که آب مرکز جهان بود. آنها به کنار آب که می رسیدند سکوتی کوتاه می آمد، بعد زمزمه ها شروع می شد، دعاهایی که از دل آبان یشت می آمد. ستایش آناهیتا. ستایش بر تو باد ای آناهیتا. درخواست برای در جریان ماندن آب، برای اینکه زمین خشک نشود و زندگی ادامه پیدا کند. آری، این است کردار مردمان پارس. سپس اوج مناسک آغاز می شد. مردم به نشانه تبرک و برای فرو نشاندن خشم تابستان جامهای آب را به روی یکدیگر می پاشیدند. صدای خنده و شرشر آب در هم می آمیخت. اما زیباترین دم جشن لحظه نذر آب بود. مردمان شاخه های تازه چیده شده نیلوفر را با احترام بر روی جریان آب رودخانه رها می کردند. گویی صدها ستاره صورتی و سپید بر روی فرش زمردین آب شناور می شدند و به سوی افق می رفتند. هدیه‌ای زنده از سوی انسان به پیشگاه ایزدبانوی آب، برای آنکه چشمه ها هرگز نخشکند و شیر در سینه مادران روان بماند. در همین روز چیز دیگری هم رخ می داد، چیزی انسانی تر. در این روز نیلوفر زبان دل مردم بود. اگر کینه‌ای میان 2 نفر بود نیازی به سخن نبود. یکی شاخه این نیلوفر به دیگری هدیه میداد، یعنی قلب من مانند این گل از هر آلودگی و کینه‌ای نسبت به تو پاک است. اما راز این گل به تالاب‌ها و چشمه‌ها محدود نماند. این گل به تالارهای شکوهمند پارسه راه یافت و بر سنگ‌های سخت جاودانه شد. اگر به دیوارهای کاخ آپادانا یا پلکانهای شرقی بنگریم، پادشاهان هخامنشی از داریوش بزرگ گرفته تا خشایارشا و حتی بزرگان ماد و پارس را می‌بینی که با وقاری بی پایان گلی با 12 گلبرگ را در دست گرفته و به سینه فشرده اند. این گل همان نیلوفر است، چیزی که مدام تکرار می شود. نیلوفر در دست شاه،
این ساده نیست. شاه هخامنشی فقط یک فرمانروا نیست، او نگهبان نظم جهان است، چیزی که در اندیشه پارسی اشع نام داشت. شاهان هخامنشی گل نیلوفر را به 3 دلیل بزرگ در دست می گرفتند. 1. سند مشروعیت الهی. هخامنشیان بر این باور بودند که پادشاهیشان هدیه‌ای از سوی اهورامزدا و ایزدان پاک است. گرفتن گل نیلوفر در دست پیوند مستقیم شاه با ایزدبانوی آناهیتا است. شاه با این نماد می گفت من تایید شده ایزدبانوی آب و باروریم و تا زمانی که این گل نیلوفر در دست من است، برکت و فراوانی در این سرزمین جاری خواهد بود. دوم، اما نماد دیپلماسی و صلح باستان. برخلاف پادشاهان آشور و بابل که در سنگ نگاره هایشان همیشه نیزه، کمان یا سر بریده دشمنان را در دست دارند، شاه ایرانی با فر ایزدی و خرد و ژرفاندیشی خود گل نیلوفر به دست میگیرد تا این پیام دوستی، صلح و اصالت به تمام 28 ملتی که به پارس می آمدند مخابره شود. و سوم، نماد نوزایی و جاودانگی. نیلوفر با خورشید باز می شود و با غروب آن بسته. شاه با نگاه داشتن این گل خود را به چرخه ابدی خورشید و جاودانگی قلمروی خورشید پیوند می‌زند. 12 گلبرگ این گل نشانه ای از 12 ماه سال و نظم کیهانی است. یعنی قدرت اگر از پاکی جدا شود فرو می‌ریزد و مشروعیت اگر از آب و نظم و زندگی جدا شود معنایی ندارد. در همین جاست که نیلوفر دیگر تنها به معنای یک گل نیست و در همین جاست که میفهمی چرا پارسیان باستان تا این اندازه برای طبیعت و برای نمادهایش احترام قائل بودند. برای آنها جهان بیرون فقط بیرون نیست. برای آنها جهان بیرون پر از معنا، نشانه و راز است. هر گل، هر آب، هر فصل، هر حرکت خورشید معنایی داشت و اگر ما امروز آن معناها را فراموش کنیم بخشی از رگ و ریشه خودمان را فراموش کرده ایم. امروز شاید دیگر کسی در 6 تیر ماه به کنار تالاب‌ها نرود تا نیلوفری به آب بسپارد. شاید گردونه آناهیتا در غبار تاریخ پنهان شده باشد، اما راز نیلوفر هنوز زنده است. هر بار که سنگ نگاره های تخت جمشید یا پارسه را می نگری یا هر بار که در آغاز تابستان گلی صورتی رنگ را می بینی که سر از آب تیره بیرون آورده تا به خورشید سلام کند، به یاد بیاور این همان گل جشن کهن ماست. گلی که به ما یاد آوری می کند می توان در میان گلولای و سختی های روزگار و دوران ریشه داشت، اما رو به نور شکفت، پاک ماند و آلوده نشد. آری، این است راه و رسم مردمان پارس. زنده باد مردمان سرزمین پارس، زنده باد سرزمین پارسیان.